کدوم بازار مالی توی ایران برای سرمایه گذاری بهتر هست و میتونیم سودهای جذابتر و بیشتری رو ازش به دست بیاریم؟ سلام به همراهان دوست داشتنی، وقت همگی بخیر. من امید فدوی هستم و توی این ویدیو قرار هستش که بازارهای مختلفی که توی ایران افراد برای سرمایه گذاری انتخاب میکنن رو با هم دیگه نقد و بررسی کنیم و ببینیم که کدوم بازار میتونه با توجه به میزان ریسک و سرمایه شما براتون جذابتر باشه. اولین بازاری که همیشه ایرانی ها بهش توجه میکنن بحث بانک و سود بانکی هستش. همیشه زمانی که صحبت از سود میشه نگاه افراد میره به سود بانکی، ولی توی چند سال اخیر به خاطر تورم زیادی که توی ایران اتفاق افتاده عملاً جذابیت سود بانکی به نسبت دهه‌های گذشته و سالهای گذشته روز به روز کمتر و کمتر شده و اونهایی که پولشون رو داخل بانک‌ها نگهداری کردن ظرف چند سال کل اون سودی که از بانک دریافت کرده بودن به خاطر تورمی که اتفاق افتاده از ارزش پولشون کاسته شده و عملاً متضرر شدن و افرادی که توی نقطه مقابل رفتن توی بازارهای پرسود دیگه‌ای وارد شدن تونستن سودهای خیلی خوبی رو به دست بیارن. بازار دیگه‌ای که باز توی ایران همیشه جذابیت داشته، یه جورایی بازار کم ریسک هم به حساب میاد، بحث سرمایه گذاری کردن توی بیمه هستش. یعنی شما بیمه هایی که برای سرمایه گذاری به حساب میان بیمه های عمر هستن اونها رو انتخاب بکنید، یه بازه زمانی مثلا 10 ساله 20 ساله رو براش در نظر بگیرید، به شکل ماهانه مبلغی رو پرداخت بکنید که اینها هم ظرف چند سال گذشته به خاطر تورمی که توی ایران هست متاسفانه دیگه جذابیتشون از بین رفته و با اینکه شیرینه بعد از چند سال شما یه پول خیلی درشتی بهتون میرسه، عملاً بعد از 10 سال 20 سال اون پول دیگه ارزش چندانی نداره. این موضوع در ارتباط با سنواتی که شما انتهای پروسه شغلی خودتون هم دریافت می‌کنین متاسفانه داره توی چند سال گذشته بیشتر خودش رو جلوه میده. پس عملاً اگر کارمند هستین بهتون پیشنهاد میکنم که صرف نظر بکنین از سنواتی که از حقوقتون کسب میشه، یه سری مواردی که اضافی هست و میتونین کاری بکنین که از حقوقتون کسب نشه و اون موارد رو سرمایه گذاری بکنین توی بازارهای جذابی که توی این ویدیو میخوام بهتون معرفی بکنم. یکی از بازارهایی که توی چند سال اخیر بین ایرانی‌ها رواج پیدا کرده بحث صندوق‌های بورسی و نوع درآمد ثابت اونها هستش. به این شکل که شما پولتون رو داخل این صندوق‌ها قرار میدین و به شکل ثابت و تضمین شده یه سودی رو به شماها پرداخت میکنن. به نسبت سود بانکی و همینجور عددی که از بیمه میتونید دریافت بکنید، در حال حاضر این صندوق‌های درآمد ثابت میتونن یه مقدار کار شما رو جلو بندازن، سود بیشتری به شماها برسونن. ولی همونجور که در ادامه ویدیو هم خودتون متوجه میشین، سرمایه‌گذاری‌های جذابتری وجود داره که حتی این صندوق‌های درآمد ثابت هم به پای اونها نمیرسن. بازار دیگه‌ای که توی ایران حکم لیدر رو داره، همیشه حرکت‌های قیمتی که انجام میده باعث میشه که بازارهای دیگه هم پشتبند اون حرکت‌های زیادی انجام بدن، بازار دلار هستش که به خاطر تورمی که داخل ایران وجود داره هر چند وقت یک بار ما می‌بینیم که یه شوک ارزی داخل ایران اتفاق میفته و عملاً کالاها و خدمات مختلف و بازارهای مختلف که توی ایران باهاش طرف هستیم رشدهای زیادی رو تجربه میکنن. حالا اونهایی که اول موج دلار خرید اون رو انجام میدن به این امید که یه سودی به دست بیارن، درسته سود میکنن، ولی به نسبت بازارهای دیگه همیشه عقب هستن. درسته به نسبت صندوق‌های درآمد ثابت، بانک و موارد این شکلی سود بیشتری رو شما روی دلار میکنید، ولی عملاً به نسبت تورم و افزایش قیمتی که روی کالاها و خدمات مختلف توی بلند مدت اتفاق میفته، سودی که روی دلار شما به دست میارین فقط و فقط باعث میشه که یه جورایی ارزش پولتون حفظ بشه، سود چندانی رو نمیتونه بهتون برسونه. چرا؟ چون همونجور که داخل ایران ریال یا تومن ما به خاطر تورم سال به سال داره ارزشش کم و کمتر میشه، دلارم توی آمریکا اگر ما توی بازه‌های 20 ساله، 50 ساله یا حتی 100 ساله بررسی بکنیم ارزشش کاسته شده. درسته کاسته شدن ارزش دلار به اندازه ریال و تومن ما نیستش، ولی تورمی که توی آمریکا هست سالانه در حد 2%، 3%، 4% هستش. همین موضوع هم باعث میشه که ظرف یه بازه زمانی 10 ساله 20 ساله کاهش ارزشی رو روی دلار ما شاهد باشیم که عملاً دارایی‌های دیگه میتونن سودهای جذابتری رو به نسبت اون به ما برسونن. پس پیشنهادی که بهتون دارم اینه که تا جای ممکن از خریدن دلار صرف نظر بکنید و توجهتون رو روی بازارهای جذابی بذارین که میتونه سودهای بیشتری رو بهتون برسونه. حالا من توی یه ویدیوی کامل
در مورد اینکه چطور میتونید قیمت دلار رو پیش بینی بکنین، چطور میتونید از آینده دلار به شکلی مطلع باشین، به شکل کاملی براتون توضیحات لازم رو ارائه کردم. یه سری فرمول ها اونجا گفتم که اگر اون ویدیو رو ندیدین بهتون حتما پیشنهاد میکنم که اون ویدیو رو ببینید. چرا؟ چون که داخل ایران حرکت های قیمتی که روی دلار اتفاق میفته عملاً باعث میشه که ما بازارهای مالی دیگر رو بتونیم خیلی راحت‌تر تحلیل و پیش بینی بکنیم و توی ایران حکم ژنرال رو بازار دلار داره. بازار دیگه ای که توی ایران همیشه جذاب هست، همزمان با حرکت‌هایی که روی قیمت دلار اتفاق میفته این بازار هم حرکت‌های خوبی رو انجام میده، بازار طلا هستش که البته داخل ایران انواع مختلفی از طلا رو ما باهاش روبرو هستیم. از طلاهای زینتی گرفته، طلاهای دست دوم، بحث طلای آب شده، سکه انواع مختلفی که داره و توی ایران خرید و فروش میشه، مثل سکه تمام بها، ربع سکه، نیم سکه یا حتی سکه گرمی، یا حتی هم سکه های پارسیانی که دست من هستش، صندوق های بورسی که برای طلا چند سالی هستش که شکل گرفته. همه انواع مختلفی از طلا هستش که توی ایران خیلی مرسوم هست و افراد توی بازارهای زمانی مختلف، زمانی که شوک ارزی رو ما داخل ایران میبینیم، به سمت بازار طلا حرکت میکنن و پولشون رو وارد این بازار میکنن، به شرط اینکه شما نوع درستی از طلا رو برای سرمایه گذاری کردن انتخاب بکنید. بازار طلا قطع به یقین میتونه به نسبت بازار دلار سود بیشتری رو به شماها برسونه و یه بازار کم ریسک هم داخل ایران به حساب میاده. حتی وقتی توی بازارهای زمانی بلند مدت ما بازار طلا رو با بازارهای موازی دیگه بررسی می‌کنیم، می‌بینیم که بعضا همین بازار به نسبت کم ریسک تونسته سودهای بیشتری رو به سرمایه‌گذارهای خودش برسونه. چرا؟ چون در حال حاضر طلا جزو کم ریسک ترین دارایی‌ها تو سطح دنیا به حساب میاد و کشورهای مختلف هم من جمله کشور آمریکا و چین ذخایر عظیمی از طلا رو برای خودشون جمع آوری کردن که طی سالهای اخیر به خاطر بحران‌هایی که اتفاق افتاده خیلی از کشورها مثل چین دوباره دارن ذخایر طلای خودشون رو بیشتر و بیشتر هم میکنن و خریدهای گسترده‌ای رو روی طلا انجام میدن. همین موضوع باعث شده که اونس جهانی طلا قیمتش بالا بره و همین عامل مهم در نتیجه باعث شده که ما هم داخل ایران افزایش قیمت‌های شدیدی رو روی قیمت‌های طلا تجربه بکنیم که البته شوک‌های ارزی هم کم از این موضوع نذاشته و باعث شده که افزایش قیمت طلا شدت بیشتری رو پیدا بکنه. پس به شکل خلاصه طلا میتونه کم ریسک ترین دارایی برای شماها باشه، سودهای خیلی جذابی رو بهتون برسونه. به نسبت دلار قطع به یقین من طلا رو همیشه بهتون پیشنهاد میکنم، به شرط اینکه شما مدل درستی از طلا رو برای سرمایه گذاری کردن انتخاب بکنید. از اونجایی که سرمایه گذاری کردن روی طلا نکات ریز و درشت خاص خودش رو داره، من توی یه ویدیوی کامل انواع مختلف طلا و مزیت‌ها و معایبی که هر کدومشون برای سرمایه گذاری دارن رو به شکل کامل بررسی کردم که بهتون پیشنهاد میکنم حتما اون ویدیو رو ببینید تا روی مدل درستی از طلا سرمایه گذاری بکنید که در نهایت جذابترین سودها رو توی این بازار به دست بیارید. بازار دیگه ای که توی ایران همیشه جذابیت زیادی برای سرمایه گذاری داشته بازار مسکن هستش که خیلی از قدیمی ها رو شما اگر ببینید میگن که اگر میخواین ارزش داراییتون حفظ بشه حتما ملک خریداری بکنید. چرا؟ چون شما زمانی که یه ملک رو میگیرین میتونین با اجاره دادن اون یه مبلغی رو به شکل ماهانه و سالانه دریافت کنید. در کنار اینکه اون ملک هم براتون مونده روز به روز داره به ارزشش اضافه میشه، میتونین یه مبلغی رو هم این شکلی به شکل ماهانه و سالانه ازش درآمد داشته باشید. البته توی ماه‌های اخیر، سال‌های اخیر به خاطر تورم شدیدی که داخل ایران اتفاق افتاده، عملاً نقدینگی که داخل بازار مسکن هستش به نسبت دهه‌ها و سال‌های گذشته کاهش شدیدی پیدا کرده و این موضوع باعث شده که حداقل توی چند سال اخیر بازار مسکن به نسبت بازارهایی مثل طلا یا حتی دلار یه عقب موندگی شدیدی رو تجربه بکنه. یعنی درسته که توی دهه‌های گذشته رشدهای خیلی خوبی می‌کردش، از طرف دیگه به خاطر اینکه توی سالهای اخیر ما با بحرانهای زیادی روبرو بودیم، مثل بحران منابع، مثل بحران نقدینگی و کمبود پول دست مردم، مثل سایه جنگ و تنش‌های نظامی که توی منطقه هستش و مواردی از این دست، عملاً جذابیت سرمایه‌گذاری توی مسکن بین خیلی از سرمایه‌گذارها کاهش پیدا کرده و اگر یه فردی همین الان ملکی داشته باشه بخواد اون رو بفروشه،
به این راحتی ها نمیتونه اون رو نقدش بکنه. مثلا اگر شما ملکی داشته باشین که ارزش هر متر اون به شکل اسمی 100 میلیون تومان باشه، شما همین امروز نمیتونین اون رو نقدش بکنین، نمیتونین خیلی راحت پولش رو به دست بیارین. مخصوصا اینکه اگر بخواید به یه شهر دیگه مهاجرت بکنید، به یه کشور دیگه مهاجرت بکنید، عملا دستتون خیلی بسته هستش، محدودیت‌های زیادی رو باهاش روبرو هستید. و همین عامل مهم باعث شده که توی سالهای اخیر جذابیت مسکن توی سراسر کشور یه مقداری کاهش پیدا بکنه به نسبت دهه‌های گذشته. البته که همین الان هم یه سری استثناءات خاص وجود داره. یه سری از مناطق خاص، یه سری از مسکن‌هایی که ویژگی‌های خاصی دارن، هنوزم که هنوزه بین خیلی از سرمایه‌گذارها محبوبن و خرید و فروش‌های جذابی داره توی اونها صورت میگیره. مثلا مسکن‌هایی که توی حاشیه شهرها هستن به خاطر اینکه قیمتشون پایین‌تره، یا مسکن‌هایی که متراژ پایین‌تری دارن، یا حتی مسکن‌هایی که توی نقاط شمالی کشور هستن و حداقل با بحران‌هایی مثل منابع آبی روبرو نیستن. ولی به شکل کلی توی سراسر کشور وقتی که ما معاملات رو میریم بررسی می‌کنیم، می‌بینیم که به نسبت دهه‌ها و سال‌های گذشته کاهش شدیدی توی میزان معاملات داشتیم. و همین عامل مهم که بحث بحران نقدینگی توی مسکن رو داره به ما نشون میده، عملا باعث شده که ارزش دلاری هر متر مسکن به شکل متوسط توی سراسر کشور توی سالهای اخیر حتی به اندازه دلار نتونه رشد خودش رو داشته باشه. یه نکته‌ای هم که اکثر افراد ازش غافل هستن و توی مسکن وجود داره، بحث سال ساخت هستش. هر چقدر که ملکی که شما می‌خرید سال ساخت بهش بخوره، عملا باعث میشه که به نسبت ملک دیگه‌ای که نوساز هست توی همون منطقه یک کاهش ارزشی رو تجربه بکنه به شکل سال به سال. و همین عامل رو اگر ما در کنار سرمایه‌گذاری مثل طلا بذاریم که همیشه و همیشه جذاب هست، فرقی هم نمی‌کنه که شما چه مدل طلایی رو دارین، باعث میشه که سرمایه‌گذارها به سمت بازاری مثل طلا بیشتر حرکت بکنن و خیلی دیگه تمایلی به بازاری مثل مسکن نداشته باشن، مگر اون استثناءاتی که قبلا بهتون توضیح دادم. بازار دیگه‌ای که توی ایران جذابیت زیادی برای سرمایه‌گذاری داره که البته در سطح جهانی به عنوان سرمایه‌گذاری خیلی بهش نگاه نمیشه، بازار خودرو هستش که البته توی سالهای اخیر یه مقداری خودرو از اون ماهیت سرمایه‌گذاری خودش خارج شده و بیشتر به سمت ماهیت مصرفی حرکت کرده. اما همچنان یه سری از افراد هم وجود دارن که روی خودرو نگاه سرمایه‌گذاری دارن، به خاطر اینکه باز خودرو هم سال ساخت بهش میخوره. اون استهلاکی که برای خودرو به وجود میادش باعث میشه که کاهش ارزش رو تجربه بکنه. خودرو هم خیلی نمیتونه گزینه مناسبی برای سرمایه‌گذاری باشه، مگر خودروهایی که واردات اونها یه جورایی ممنوع هستش، واردات اونها به این سادگی ها اتفاق نمیفته و عملا به خاطر این محدودیت شدید باعث میشه که یه مقدار رشدهای بیشتری رو به نسبت خودروهای مشابه تجربه بکنید. مثلا خودروهای آلمانی یا خودروهای ژاپنی توی این دسته توی سالهای گذشته خیلی زیاد قرار گرفتن، ولی نقطه مقابلش خودروهای ایرانی یا خودروهای چینی به این خاطر که وفور زیادی برای اونها وجود داره، عرضه شدیدی برای اونها اتفاق میفته، همیشه به نسبت این مدل خودروها رشدهای کمتری رو تجربه کردن. بیشتر رشدهایی که داخل بازار خودرو هم اتفاق میفته متأثر از نوسانات قیمتی هستش که برای دلار داخل ایران ما باهاش روبرو هستیم، به خاطر که اکثر منابعی که برای خودرو داخل ایران اختصاص پیدا میکنه به شکل دلاری هستش. هر افزایش قیمتی که روی دلار اتفاق بیفته متاسفانه تأثیر مستقیمی روی قیمت خودرو هم میذاره و به همون نسبت میتونه رشد بکنه که البته همونجور که قبل‌تر هم بهتون گفتم خیلی نمیتونه گزینه جذابی برای سرمایه گذاری باشه. چرا؟ چون وقتی که ما توی بازه زمانی بلند مدت بررسیش میکنیم میبینیم که به نسبت بازاری مثل طلا رشدهای کمتری رو تجربه کرده، مگر اینکه شما خودروهایی که به شکل پیش خرید هستن رو ثبت نام بکنید، مبلغ اندکی که برای اونها هست بلوکه بکنید که در نهایت توی قرعه کشی که اتفاق میفته شانستون بزنه و اون خودرو رو برنده بشین و بتونید با قیمت بازار آزاد اون رو بفروشید. این شکلی هستش که فقط میتونید یه سود به نسبت جذاب رو توی بازار خودرو تجربه بکنید. ولی به شکل کلی بازار خودرو خیلی گزینه مناسبی برای سرمایه‌گذاری نیستش. بازار دیگه‌ای که توی سالهای اخیر همیشه نگاه سرمایه‌گذارها به سمتش بوده بازار بورس هستش که البته به خاطر تجربیات منفی که خیلی از افراد داخل این بازار داشتن توی سالهای اخیر خیلی دیگه به نسبت
دهه‌های گذشته رشدهای جذابی داخل این بازار اتفاق نیفتاده. این موضوعی که دارم بهتون میگم یه موضوع کلی هستش، به این نکته مهم توجه داشته باشید. همچنان افرادی که داخل بازار بورس به شکل حرفه‌ای دارن فعالیت میکنن، به قول معروف گیریم خودشون رو از این بازار میتونن بکشن بیرون، دارن سودهای جذابی رو به نسبت بازارهای مشابه توی بازار بورس تجربه میکنن. ولی به شکل کلی با این نگاه که شما هر سهمی رو که بخرین رشدهای بیشتری رو به نسبت دلار بخواد براتون رقم بزنه، مثل سال 98 یا حتی سال 91 92 دیگه اون اتفاقات الان تکرار نمیشه و شما اگر بخواید داخل بازار بورس سود خوبی رو تجربه بکنید، باید توی این بازار حرفه‌ای باشین و سهم‌هایی که مستعد رشد هستن رو به خوبی شناسایی کنین. یه جورایی راندهای اطلاعاتی هم داشته باشین. ولی به خاطر اینکه بازار بورس محدودیت‌های زیادی هم داره، بحث دامنه نوسان قیمت رو باهاش روبرو هستیم، ساعات فعالیت داخل این بازار محدود هستش، یه جورایی خیلی از سرمایه‌گذارها دیگه نگاهشون رو از این بازار برگردوندن و دیگه به نسبت سالهای گذشته رشدهای جذابی رو ما فعلا برای بازار بورس هم شاهد نیستیم، به خاطر اینکه تنش‌های نظامی هم در حال حاضر سطح بالایی رو تجربه می‌کنه. بازار دیگه‌ای که داخل ایران توی سالهای اخیر خیلی مورد توجه قرار گرفته، بازار جذابی هم هست و ریسک‌های بالایی هم داره، بازار ارز دیجیتال هستش که در حال حاضر کم ریسک ترین ارز دیجیتالی که شما میتونید روی اون سرمایه گذاری بکنید ارز دیجیتال بیت کوین هستش. بیت کوین در حال حاضر جزء 10 دارایی برتر دنیا هستش، در کنار دارایی مثل طلا که بزرگترین دارایی فعلی دنیا به حساب میاد. خیلی از کشورها مثل آمریکا و چین و خیلی از کشورهای بزرگ هم دارن به سمت این موضوع حرکت میکنن که ذخایر استراتژیک بیت کوین رو برای خودشون تامین بکنن، مقدار زیادی بیت کوین رو برای خودشون جمع آوری بکنن که یه چیزی مشابه طلا رو بتونن رقم بزنن. در واقع توی بحران هایی که اتفاق میفته به واسطه این ذخایر بزرگی که از بیت کوین و ارزهای دیجیتال برای خودشون جمع آوری کردن بتونن توی این بحران ها دوام بیارن. به خاطر همین موضوع یکی از بازارهای جذابی که توی سالهای اخیر رشدهای قابل توجهی هم داشته، بازار ارز دیجیتال علل خصوص خود بیت کوین هستش. چرا میگم بیت کوین؟ به این خاطر که بیت کوین کم ریسک ترین ارز دیجیتال تو بین تمام ارزهای دیجیتالی هستش که داخل این بازار وجود داره. حتی اگر شما یه فرد پر ریسک باشین، سرمایه‌تون کم باشه و بخواید ریسک‌های عجیب و غریبی رو داخل این بازار تجربه بکنید، بهتر هستش که همچنان مقداری بیت کوین داخل سبد سرمایه‌گذاری شما باشه. چرا؟ چون در حال حاضر یه چیزی هول و هوش 50 تا 60% کل نقدینگی که داخل بازار ارز دیجیتال وجود داره فقط و فقط رو خود ارز دیجیتال بیت کوین هستش. حالا اگر سرمایه‌تون خیلی پایین هست و نمیتونید و نمیخواین روی بیت کوین سرمایه گذاری بکنید، میخواین روی یه دارایی مشابهی که به نسبت بیت کوین میتونه رشدهای بیشتری رو تجربه بکنه سرمایه گذاری خودتون رو انجام بدین، اتریوم به عنوان دومین و بزرگترین ارز دیجیتال بازار بعد از بیت کوین میتونه گزینه مناسبی باشه. چرا؟ چون هر رشدی که بیت کوین انجام بده، ارز اتریوم میتونه به همون نسبت رشدهای بیشتری رو تجربه بکنه که به عنوان یه دارایی کم ریسک میتونه برای شماها داخل سبدتون قرار بگیره که در نهایت به نسبت بازارهای مشابه بتونن رشدهای خوبی رو داخل این بازار هم تجربه بکنید. البته اگر شما یه فرد حرفه‌ای توی بازار ارز دیجیتال باشین، همیشه فرصت‌های سرمایه‌گذاری براتون اتفاق میفته. درسته که یه سری از بازه‌های زمانی خاص مثل تایم‌هایی که بعد از هاوینگ بیت کوین هستش، یه سری تایم‌های طلایی توی این بازار به حساب میاد. رشدهای خیلی عجیب و غریب و جذابی رو ما میتونیم داخل بازار تجربه بکنیم. ولی توی دوره‌هایی که بازار ارز دیجیتال و خود بیت کوین و اتریوم در حال درجا زدن و نوسانات خیلی کوچیک هستن، فرصت‌های سرمایه‌گذاری وجود داره که شما میتونید رشدهای بیشتری رو به نسبت دلار و طلا توی این بازار تجربه بکنید که البته ریسک‌های خاص خودش رو داره که اگر شما دانش و اطلاعات و تخصص کافی توی بازار ارز دیجیتال داشته باشین، خیلی راحت میتونید از این فرصت‌های جذاب استفاده بکنید. فقط حواستون باشه که حتما اگر میخواین نگاه سرمایه گذاری داشته باشین، روی این چند تا دارایی که بهتون تاکید کردم سرمایه گذاری خودتون رو انجام بدین. نیاین کل دارایی خودتون رو فقط روی یه دونه دارایی قرار بدین. طلا به عنوان کم ریسک ترین دارایی همیشه باید 30 تا 40% سبد دارایی شما رو شامل بشه. بیت کوین هم به عنوان بزرگترین ارز دیجیتال بازار که در حال حاضر جزء 10 دارایی برتر دنیا به حساب میادش،
باید حدود 30 تا 40% سبد سرمایه گذاری شما رو شامل بشه. حالا مابقی سرمایه شما که حدود 20 تا 40% بسته به میزان ریسک و میزان سرمایه‌تون میشه، میتونین داخل بازارهای دیگه مثل خود بازار ارز دیجیتال اون رو وارد بکنین که سودهای خیلی خوبی رو ازش به دست بیارین. ولی اکثر دارایی شما همیشه باید روی دارایی‌های کم ریسک باشه. نکته مهمی که باید اینجا بهش توجه بکنید اینه که اگر سرمایه‌تون کم هستش، شما باید روی بازارهای ریسکی مثل بازار ارز دیجیتال بیشتر وارد بشین که بتونین رشد سرمایه جذابی رو داخل این بازار تجربه بکنید که بعد از یه بازه زمانی 2 تا 5 ساله بتونین در نهایت تمام اون خواسته ها و نیازهایی که دارین رو برطرف بکنین. مثلا اگر میخواین خونه‌ای بخرین یا ماشینی بخرین، خیلی راحت بتونین اون رو تهیه بکنین. حالا اگر سرمایه‌تون خیلی بزرگ هست، سرمایه زیادی در اختیار دارین، سرمایه‌های چند میلیاردی و چند ده میلیاردی و چند صد میلیاردی در اختیار دارین، حتما باید بخش اعظمی از سرمایه خودتون رو روی بازارهای کم ریسک مثل مسکن و حتی بازار طلا وارد بکنید. درسته که بهتون گفتم بازار مسکن بازاری هستش که رشدهای خیلی خوبی رو تجربه نمی‌کنه مگر اون مسکن‌های خاص، ولی در نهایت از این موضوع ما نمیتونیم غافل بشیم که یه بازار کم ریسک داخل ایران به حساب میادش و اگر شماها سرمایه‌تون بزرگ هستش، حتما باید بخش اعظمی از سرمایه شماها روی بازارهای کم ریسک قرار بگیره. مرسی که تا انتهای این ویدیو همراه من بودین. امیدوارم نکاتی که در مورد مقایسه بازارهای مختلف با نگاه سرمایه‌گذاری بهتون ارائه کردم براتون مفید بوده باشه و در نهایت بتونین روی سرمایه‌گذاری‌های خودتون بیشترین سود ممکن رو به دست بیارید. حتما ویدیوهای بعدی رو دنبال بکنین که بتونین فرصت‌های جذاب سرمایه‌گذاری توی ایران رو شکار کنین.